Hello, my dear friends. How are you today? Today, I have a surprise for you because in this video, we're going to read and learn one of the stories of بهلول. امیدوارم که عالی باشه. به کانال انگلیش ویت آبدیده خوش اومدید. توی این سلسله از ویدیوها قراره که داستان هم کار بکنیم. یادتون باشه بهترین روش برای یادگیری مکالمه و یک زبان خارجی مثل زبان انگلیسی خوندن داستان هست. چه بهتر داستان‌هایی رو انتخاب بکنیم که یک چیزی به ما یاد میده، داستان‌هایی که مشهور و معروف هست. این داستان‌ها رو حفظ بکنیم که بعداً بتونیم برای انگلیسی زبان‌ها تعریف بکنیم که ما یک همچین شخصیت‌هایی داشتیم. خب The Stories of بهلول 1. بهلول یکی از در واقع دانشمندان زمان قدیم بودی که چون قلندرانه زندگی میکرده، چهره خاصی بوده، رفتارهای خاصی رو از خودش نشون میداده، گاهی بهش بهلول دیوانه هم میگفتن. اما خب این بهلول دیوانه واقعا یک دانشمند بود که داستان خیلی جذابی دارن که به دست ما رسیده. بهلول and a businessman. بهلول و مرد تاجر. داستان خیلی جالبی هست، اگر نشدید حتما تا آخر ویدیو رو ببینیم. One day a Baghdadi businessman met Behloul and said, Sheikh Behloul, give me advice as to what I should buy that would benefit me most. Behloul replied, iron and cotton. بهلول و تاجر. روزی یک تاجر بغدادی با بهلول ملاقات کرد و گفت شیخ بهلول، به من توصیه کن چه چیزی بخرم که بیشترین سود رو برای من داشته باشه. و بهلول در جواب میگه آهن و پنبه. One day یعنی یه روزگاری. One day a Baghdadi businessman. بغدادی یعنی اهل بغداد، شهری توی This is a city in Iraq، یک شهری توی عراق. Business که یعنی کسب و کار، تجارت. منم که میشه مرد، میشه یک تاجر. met از فعل میت میاد که حتما میدید تو میت ملاقات کردن، گذشتهش میشه met بهلول رو ملاقات کرد and said و گفت شیخ بهلول. شیخ به آدمای باسواد و اینا میگن شیخ بهلول دانا یا ای شیخ بهلول. Give me advice به معنی توصیه، پند و اندرز. یه توصیه پیشنهادی به من بده. As to what I should buy، در مورد اینکه چه چیزی بهتره بخرم. I should buy یعنی بایست بخرم، یعنی بهتره که بخرم. این معنی توصیه داره. اگه توصیه نمیشه I must buy یعنی مجبورم که بخرم. پس what I should buy that would benefit me most که بیشتر از همه برای من سود داشته باشه. benefit someone. benefit یعنی سود بردن. بهلول بهلول جواب داد. هم میتونیم بگیم answered، هم میتونیم بگیم reply گذشتهش میشه replied یعنی پاسخ داد. iron and cotton. iron به معنی آهنه and cotton به معنی پنبه است. The man went away and bought a lot of iron and cotton and stacked them. After a few months, he sold them and gained a lot of profit. Again he met Behloul and said, Oh, crazy Behloul, what should I buy that would profit me? اون مرد رفت و مقدار زیادی آهن و پنبه خرید و انبار کرد. پس از چند ماه اونا رو فروخت و سود زیادی به دست آورد. یه بار دیگه با بهلول ملاقات کرد و گفت ای بهلول دیوانه، چه چیزی بخرم که برام سود داشته باشه. The man went away یعنی به راه خودش رفت. گذشته یه go away یعنی رفت به راه خودش. went away دور شد، رفت. and bought از فعل buy میاد یعنی خریدن. گذشتهش میشه bought ته خیلی خفیف تلفظ شد. bought a lot of iron and cotton. a lot of یعنی کلی آهن و پنبه خرید. and stacked them. stock به معنی در واقع انبار کردنه. ما تو فارسی هم میگیم جنس استوک، جنسایی که از تو انبار میارن، این جنس استوک، انبار شده، انباری. stocked گذشتهشه. stock یعنی انبار کردن. After a few months بعد از چند ماه. after a few months یعنی یه چند ماهی. he sold them یعنی اونها رو فروخت. که حتما میدونی sold گذشته sell هست. to sell فروختن، گذشتهش میشه sold. he sold them به چی اشاره داره؟ به iron and cotton یعنی هم به آهن و هم به پنبه اشاره داره. he sold them and gained a lot of profit. gain به معنی به دست آوردنه. هر چیزی که منفعتی برای شما داشته باشه به دست بیارید
در واقع میشه gained گذشتهش a lot of profit یعنی سود. Again he met بهلول and said یعنی یه بار دیگه بهلول رو ملاقات کرد و گفت Oh crazy بهلول. این بار بهش میگه که هی بهلول دیوانه. اونجا میگفت شیخ بهلول. But here he calls him crazy بهلول. این بار بهش میگه که crazy بهلول دیوانه. What should I buy؟ چه چیزی من بهتره بخرم that would profit me یعنی که برام سود داشته باشه. That would profit me. This time بهلول told him to buy onions and watermelons. The businessman went and bought his entire savings worth of onions and watermelons. Just a few days later, they all rotted and caused a lot of harm. این بار بهلول به اون میگه که بره پیاز و هندونه بخره. تاجر رفت و تمام پسندازاش رو پیاز و هندونه خرید. تنها چند روز بعد همه اونها پوسیده شدن و خسارت زیادی هم به بار آوردن. This time یعنی این بار بهلول told him بهلول بهش گفت told گذشته tell هست بچه tell someone told گذشتهشه told him to buy یعنی بعد از فعل tell یا حالا گذشتهش اگر بخواید فعل بیارید باید مصدر با تو بیارید told him to buy که بخره onions and watermelons onion یا onions جمعش میشه پیاز watermelons یعنی در واقع هندونه بخره و پیاز The businessman went اون مرد تاجر رفت and bought his entire savings worth of onions and watermelons یعنی کل ارزش در واقع به ارزش کل پسندازی که داشت پیاز و هندونه خرید entire یعنی کامل کل یک چیزی میگه entire savings یعنی پسندازها worth یعنی ارزش یعنی به ارزش کل پسندازی که داشت آنیان و ماتملون میخره Just a few days later Just یعنی درست چند روز بعد They all rotted یعنی همشون فاسد شدن And caused a lot of harm و باعث کلی خسارت زیادی به بار آوردن برای این مرد تاجر Rot R-O-T به معنی فاسد شدنه هر جنسی یا حتی در مورد دندون ها میتونیم بگیم rotted and caused یعنی موجب شد a lot of harm به معنی خسارته He immediately sold out بهلول and said When I first asked you for advice you said buy iron and cotton I profited a lot from this but the second time what kind of advice did you give me All my wealth was destroyed فوراً دنبال بهلول رفت اونو پیدا کرد و گفت اولین بار که از تو مشورت خواستم گفتی آهن و پنبه بخر من از این کار کلی سود کردم ولی بار دوم این چه نصیحتی بود من کردی تمام ثروت من نابود شد He immediately یه قید adverb و معنای فوراً اون فوراً sold out از فعل seek میاد یعنی S-E-E-K که به معنی جستجو کردنه اگه بگیم seek out یعنی جستجو کردن و یافتن یعنی به جای find حالا گذشتش found تو میگه sold out He immediately sold out بهلول یعنی فوراً دنبال بهلول گشت و پیداش کرد and said و گفت When I first asked you for advice وقتی دفعه اول ازت درخواست در واقع توصیه کردم You said buy iron and cotton تو گفتی که در واقع آهن و پنبه بخرم I profited a lot from this یعنی کلی من سود کردم از این قضیه But the second time یعنی بار دوم First time, second time What kind of advice did you give me? What kind of یعنی چه جور advice پیشنهادی یا توصیه‌ای did you give me تو به من دادی All my wealth was destroyed wealth معنی ثروته destroy یعنی نابود کردن وقتی با فعل to be یعنی بودن صرف میشه معنی مجهول میگیره خب was destroyed مجهول گذشته است چون که destroy آخرش ایدی داره پس all my wealth was destroyed یعنی همه ثروتم نابود شد از بین رفت بهلول گفت The first day you addressed me as Sheikh Behul and since you addressed me as an intelligent person I advise you according to my wisdom The second time you called me crazy Behul
So I advise you like a crazy person. بهلول میگه روز اول که منو شیخ خطاب کردی، شیخ بهلول خطاب کردی، منم مثل یک آدم فهیم و دانشمند به تو خطاب کردم. به حکمت خود تو رو نصیحت کرد. بار دوم که منو دیوانه یا بهلول دیوانه نامیدی، پس مثل یک دیوانه تو رو نصیحت کردم. بهلول said, the first day, روز اول, you addressed me as شیخ بهلول. You addressed me. Address someone یعنی نامیدن کسی یا خطاب کردن کسی. You addressed me as. یه as یعنی مثل. تو منو به عنوان یک شیخ بهلول یا مثل یک شیخ بهلول خطاب کردی. به این گفتی شیخ بهلول. You called me شیخ بهلول. You addressed me as شیخ بهلول. And since و از اون جایی که you addressed me as an intelligent person تو منو خطاب کردی مثل یک آدم باهوش و عاقل و حکیم. intelligent یعنی حکیم. I advised you یعنی من به تو توصیه دادم. اینجا بچه این advise یعنی اس داره و صدای ز میگیره به معنی توصیه کردن، فعلشه. اسش میشه advice با سی. I advise you according to یعنی با توجه به. according to با توجه به my wisdom یعنی هوش و استعداد و حکمتم به تو توصیه کردم. The second time بار دوم you called me crazy بهلول. بار دوم من گفتی بهلول دیوانه. So بنابراین I advised you من به تو توصیه کردم like a crazy person مثل یک آدم دیوانه. The businessman was ashamed of his behavior and understood بهلول well. تاجر از رفتار خودش خجالت کشید و منظور بهلول رو خوب متوجه شد. The businessman was ashamed of. To be ashamed of something یا of someone یعنی از چیزی یا کسی شرمسار بودن، خجالت کشیدن از چیزی یا کسی. To be ashamed of. His behavior به معنی رفتاره. And understood بهلول well. Understand گذاشتهش understood اینجا یعنی که منظور بهلول رو خیلی خوب درک کرد. خب this is the end of the first story. اینم پایان داستان اول بود. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. حتما کامنت بگذارید، لایک کنید. اگر عضو نیستید خواهش میکنم سابسکرایب کنید کانال ما قراره که صدها و که بیشتر هزارها در واقع ویدیوی آموزش زبان انگلیسی درست بکنیم که بدون که نیاز به کلاس داشته باشید هر جای این کره خاکی که هستید بتونید زبان انگلیسی یاد بگیرید یا اون رو بهترش بکنید. اوکی. Goodbye until then.